ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، گفتار پیشینمان از آن خصوص بود که ستاره شناسان ایران پیش آمد بدی را در روزگار شاه شاپور فال زدند. عزم داشت شاپور که به روم برود و از کار و کردار قیصر روم آگاه بشود. با این مقصد لباس بازارگان به بر کرد و با 10 کاروان و 10 ساربان به روم راهی شد. قیصر او را بسا خوش پذیرفت و نیکو سخنها گفت و مجلس می آراست و آسایشش خواست. ایرانی نژاد بود در درگاه قیصر روم بسا بیداد و شوم. راز شاپور ننهفت و با قیصر اصل حال را گفت. قیصر روم شاپور سرمست را بر پوست خر دوخت و هر کسی که این حال دید گفت سزای کسی که تخت را به این برگشته بختی فروخت. اتفاقا پاسبانی شاپور را به گنجورزن سپردند که نیز بود ایرانی نژاد و 7 پشت خویش را داشت به یاد. پس آن رومیان به ایران تاختند. در آن مرز نه زن و مرد و کودک ماندند و نه چیزی بسیار و اندک. مردمی بیشماری را ترسا کردند و تعظیمگری سکوبا. گنجورزن پاسبان شاه شاپور اصل حال را فهمید. با بسا کوشش عاقبت او را از آن دام ننگین رها بخشید و آن 2 تن همجان با زر و سیم فراوان بال آزادی کشادند و رو سوی ایران نهادند. به مرز ایران رسیده مهمان باغبان شدند و از او حکایت حزینی بیداد رومیان را شنودند. شاپور از میزبان گیلی مهر خواست و نگین شاهیش را بران نهاده درخواست که نزد موبد موبدان ببرد. موبد موبدان نگین شاه را شناخت و به سرلشکر ایران نامه نوشته لشکر فراهم ساخت که چون با هم نشستند راه پشه ببستند. شاه شاپور قصه اسیری خویش را حکایت کرد، شکر خداوند و آن گنجورزن رهابخشش را به جا آورد و فرمود کار کنند که میان قیصر روم را بشکنند. کار و پیکاری که بعداً صورت گرفت و بیشک رباینده توجه شماست موضوع گفتار امروزه ماست. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، گلرخسار صفی، نظر یزدانی و بنده. شبیخون زدن شاپور
و گرفتن قیصر روم. بسی بر نیامد بدین روزگار، که شد لشکری پیش او 6000. فرستاد شاپور کارآگهان، سوی تیسفون کار دیده میهان. بدان تازه قیصر دهند آگهی، بدین بورز درگاهی با فرهی. برفتند کارآگهان ناگهان، نهفته بجستند کاری جهان. چو دیدند هر گونه باز آمدند، بری شاهی گردن فراز آمدند. که قیصر ز می خوردن و از شکار، همه هیچ نندیشد از کارزار. سپاهش پراکنده بر هر سوی، به تاراج کردن به هر پهلوی. نه روزش طلایه نه شب پاسبان، سپاه است همچون رمه بیشبان. نبیند همه دشمن از هیچ سوی، پسند آمدش زیستن بارزوی. چو بشنید شاپور از آن شاد گشت، همه رنجها پیش او باد گشت. گزین کرد از ایرانیان 3000، زرهدار و برگستوانور سوار. به شبتیره جوشن به بر در کشید، سپه را سوی تیسفون برکشید. به تیره شبان تیز بشتافتی، چو روشن شدی روی برتافتی. همی راندی بر بیابان و کوه، بدان راهی بیراه خود با گروه. فزون از 2 فرسنگ پیش سپاه، همی دیدبان بود بیراه و راه. چونین تا به نزدیکی تیسفون، طلایه همی راند پیش اندرون. به لشکرگه آمد گذشته سپاس، ز قیصر نبودش به دل در هراس. از آن مرز بشنید آوازی کس، غوی پاسبانان و بانگی جرس. پر از خیمه آن دشت و خیرگاه بود، از آن تاختن خود کی آگاه بود. ز می مست قیصر به پرده سرای، ز لشکر نبود اندر آن مرز جای. چو گیتی چنان دید شاپوری گرد، اینانی کیی بارگی را سپرد. سپه را به لشکرگه اندر کشید، بزد دست و گرزی گران برکشید. به ابر اندر آمد دمی کرنای، جرنگیدنی گرز و هندی درای. دهاده برآمد ز هر پهلوی، چکاچاک برخاست از هر سوی. تو گفتی همه آسمان بیترکد، ز خورشید خون بر هوا برچکد. درخشیدنی کاویانی درفش، شبی تیره و تیغ‌هایی بنفش. تو گفتی هوا تیغ بارد همه، جهان یکسره میغ دارد همه. ز گردی سپه کوه شد ناپدید، ستاره همه دامن اندر کشید. سراپرده قیصری بی هنر، همی کرد شاپور زیر و زبر. بی اندازه کشتند رومی سوار، فزون از 10 و 2000 شمار. به هر گوشه آتش اندر زدند، همی آسمان
بر زمین برزدند. بکشتند بسیار از آن رومیان، همه دشت بود پشت و دست و میان. سرانجام قیصر گرفتار شد، وز او اختری نیک بیزار شد. وز آن خیمه ها نامداران اوی، دلیر و گزیده سواران اوی. گرفتند بسیار و کردند بند، چنین است کرداری چرخی بلند. گه زو فراز آید و گه نشیب، گه شادمانی و گاهی نهیب. به آزاری و مردمی بهتر است، تو را کیرداری جهان یاور است. چو شد روز و شب دامن اندر کشید، درفشی خور آمد ز بالا پدید. بفرمود شاپور تا شد دبیر، قلم خواست و قیرتاس و مشک و عبیر. نبشتند نامه به هر کشوری، به هر پادشاهی و هر مهتری. سری نامه کرد آفرینی نهان، ز ما باد بر کیردگاری جهان. که او راست بر نیکویی دسترس، به نیرو نیازش نیاید به کس. همو آفریننده روزگار، به نیکی جز او نیست آموزگار. قیصر که فرمان یزدان بهشت، به ایران بجز تخم زفتی نکشت. به زاری همی بند ساید کنون، چو جان را نبودش خرد رهنمون. همان تاج ایران سزا را سپرد، زگیتی بجز نام زشتی نبرد. گسسته شد آن لشکر و بارگاه، به نیروی یزدان که بنمود راه. هر آن کس که یابید رومی به شهر، ز شمشیر باید که یابند بهر. همه داد جوید و فرمان کنید، به نویز سر باز پیمان کنید. هیون بیامد به هر سو دوان، ابا نامه شاه روشن روان. ز لشکرگه آمد سوی تیسفون، به آزار بنشست با رهنمون. چو تاج نیاکان به سر برنهاد، ز دادار نیکی دهیش کرد یاد. بفرمود تا شد به زندان دبیر، به قرطاس بنوشت نامی اسیر. 1110 تن آمد شمار، بزرگان روم آنکه بود نامدار. همه خویش و پیوند قیصر بودند، بر روم اندرون ویژه مهتر بودند. جهاندار ببریدشان دست و پای، هر آن کس که بود بر بدی رهنمای. بفرمود تا قیصری روم را، بیارند و سالار آن بوم را. بشد روزبان دست قیصر گرفت، ز زندان بیاورد زار ای شگفت. جفا پیشه چون تاج شاپور دید، سرشکش ز دیده بر رخ برچکید. بمالید رخساره را بر زمین، همی کرد بر تاج و تخت آفرین. زمین را سراسر به مژگان برفت، بروی و بطن گشت با خاک جفت. بدو گفت شاه ای سرشتی بدی، که ترسای و دشمنی ایزدی. پسر گوی آن را که انباز نیست، زگیتیش فرجام و آغاز نیست. ندانیست گفتن سخن جز دروغ،
دروغ آتشی بد بود بی فروغ. اگر قیصری کرم رایت گجاست، بخوبی دلی رهنمایت گجاست. چرا بندم از خامی خر ساختی، بخاری به خاک اندر انداختی. چو بازارگانان به بزم آمدم، نه با کوس و لشکر برزم آمدم. تو مهمان به خامی خر اندر کشی، به ایران گرایی و لشکر کشی. ببینی کنون کار مردان مرد، کزان پس نجویی به ایران نبرد. بدو گفت قیصر کی شهریار، ز فرمان یزدان کی یابد گذار. ز من تخت شاهی خرد دور کرد، تنم را بری دیو مزدور کرد. مکافات بدگر کنی نیکویی، بگیتی درون داستانی شوی. که هرگز نگردد کهن نامی تو، برآید ز مردی همی کامی تو. اگر یابم از تو بجان زینهار، به چشمم شود گنج و دینار خوار. یکی بنده باشم به درگاه شاه، نجویم جز آرایشی گاه شاه. بدو گفت شاه ای بدی بد هنر، چرا کردی این بوم زیر و زبر. دیگر خواسته هرچی بردی بروم، مبادا که بینی تو آن شوم بوم. همه یکسر از خانه باز آوری، بدین لشکری سرفراز آوری. از ایران دیگر هرچی ویران شده است، کنامی پلنگان و شیران شده است. سراسر براری به دینار خیش، بیا بی مکافات کردار خیش. دیگر هر کی کشتی از ایرانیان، بجویی بروم از نژاد کیان. به یک تن 10 روم تاوان دهی، روان را و جان را گروگان دهی. نخواهم جز از مرد قیصر نژاد، که باشند با من بدین بوم شاد. دیگر هرچی زیران بریدی درخت، نبورد درختی کسان نیک بخت. بیکاری و دیوارها بر کنی، زدلها مگر خشم کمتر کنی. کنون من به بند ببندم تو را، ز چرمی خران کی پسندم تو را. گرین هرچی گفتم نیاری بجای، بدرند چرمت ز سر تا به پای. دو گوشش به خنجر بدو شاخ کرد، همان بینیش نیز سوراخ کرد. مهار ببینی او برنهاد، چو شاپور از آن چرم خر کرد یاد. دو بندی گران برنهادش به پای، ببردش همان روز بان باز جای. لشکر کشیدن شاپور بر روم و رزم او با برادر قیصر. ارزگاه و دیوان بیاراستند، کلیدی دری گنج ها خواستند. سپاه انجمن کرد و روزی بداد، سرش پر ز کین و دلش پر ز باد. از ایران همی راند تا مرز روم، هر آن کس که بود اندران مرز و بوم. بکشتند خانه همی سوختند، جهان ز آتش برافروختند. چو آگاهی آمد ز ایران بر روم، که ویران شد آن مرز آباد بوم. گرفتار شد قیصر نامدار، شبی تیره اندر صف کارزار. سراسر همه روم گریان شدند،
و از آواز شاپور بریان شدند. همی گفت هر کس که این بد کی کرد؟ مگر قیصران ناجوان مرد؟ ز قیصر یکی که برادرش بود، پدر مرده و زنده مادرش بود. جوان کجا یانوسش بود نام، جهانجو و بخشنده و شادکام. شدند انجمن لشکری بردرش، درم داد پرخاشخر مادرش. بدو گفت کینی برادر بخواه، نبینی که آمد ز ایران سپاه. چو بشنید یانوس بجوشید و گفت که کینی برادر نشاید نهفت. سپه را چو روی اندر آمد بروی، به آرام شد مردم کینه جوی. رده برکشیدند و برخاست غو، بیامد دمان یانوسی پیش رو. سپه را به یک روی بر کوه بود، دیگر آب زانسان که انبوه بود. برآمد خروشیدن دار و گیر، همان آتش خنجر و گرز و تیر. ز گرد سواران هوا شد بنفش، درخشان سنان و درخشان درفش. ستاره بر آن جنگ نظاره بود، که هم کین و هم گاه بیغاره بود. ببستند گردان رومی میان، بر آن جنگ یکسر چو شیر ژیان. زمین آهنین شد هوا لاژورد، به ابر اندر آمد سری تیره گرد. تو گفتی هوا ابر دارد همه، و آن ابر الماس بارد همه. همان لشکر شاه ایرانیان، ببستند خون ریختن را میان. برآمد یک ابر و گرد سیاه، کزان تیرگی دیده گم کرد راه. بر این گونه تا گشت خورشید زرد، ز هر سو همی گشت باد نبرد. بکشتند چندان که روی زمین، شد از جوشن کشتگان آهنین. چو از قلب شاپور لشکر براند، چپ و راستش ویژگان را بخواند. چو با مهتران گرم کرد اسب شاه، زمین گشت جنبان و پیچان سپاه. سوی لشکری رومیان حمله بود، بزرگش یکی بود با مرد خورد. بدانست یانوس که پایاب اوی، ندارد گریزان بپیچید روی. پس اندر همی تاخت شاپور گرد، بگرد از هوا روشنایی ببرد. به هر جایگه بر یکی توده کرد، زمین ها به مغز سرآلوده کرد. از آن لشکری روم چندان بکشت، که یک دشت سر بود با پای و پشت. به هامون سپاه و چلیپا نماند، به دژها صلیب و سکوبا نماند. ز هر جای چندان غنیمت گرفت، که لشکر همی ماند اندر شگفت. ببخشید یکسر همه بر سپاه، جز از گنج قیصر نبود بهر شاه. که او دید رنج از آن گنج اوی، نه هم گوشه گنج بود رنج اوی. همه لشکری روم گرد آمدند، ز قیصر همه داستانها زدند. که ما را چنو نیز مهتر مباد، بروم اندرون نام قیصر مباد. بروم اندرون جای مسبح نماند، صلیب مسیح و موشه نماند. چو زنار قسیس شد سوخته، چلیپای متران برافروخته. کنون روم و قنوج ما را یکیست، چو آواز کیشی مسیح اندکیست. یکی مرد بود از نژاد میهان، هم از تخمه نامور قیصران. بر تخت نشاندن رومیان برانوش را، و نامه نوشتن او به شاپور. برانوش مرد خردمند بود، روان و زبانش پر از پند بود.
بدو گفت لشکر که قیصر تو باش، بدین لشکر امروز مهتر تو باش. به گفتار تو گوش دارد سپاه، بیفروز تاج و بیارای گاه. بیاراست اندر درش تختی عاج، برانوش بنشست با فر و تاج. به جای بزرگیش بنشاندند، همه رومیان قیصرش خواندند. برانوش بنشست و اندیشه کرد، ز روم و ز آوردگاه و نبرد. بدانست کو را ز شاه بلند، ز رزم و ز آویزه شاید گزند. فرستاده جست با رای و شرم، که دانش سرآید با آواز نرم. دبیر بلیغ پسندیده، خردمند و دانا جهان دیده. بیاورد و بنشاند نزدیک خویش، بگفت سخنهای باریک خویش. یکی نامه بنوشت پر آفرین، ز دادار بر شهریار زمین. که جاوید تاجی تو پاینده باد، همه مهتران پیش تو بنده باد. تو دانی که تاراج خون ریختن، چه با بیگنه مرد آویختن. مهانی سرافراز دارند شوم، چه با مرز ایران چه با مرز روم. گر این کین ز ایرج بوده است از نخست، منوچهر کردان به مردی درست. تنی سلم از این کین کنون خاک شد، هم از تو روی زمین پاک شد. وگر کینی داراست و اسکندری، کهن شد برو من درون داوری. مرو را دو دستور بد کشته بود، و دیگر کزو بخت برگشته بود. وگر کین ز قیصر فزاید همه، به زندان تو بند ساید همه. نباید که ویران شود بوم روم، که چون روم هرگز نبوده است بوم. وگر غارت و کشتنت بود رای، همه روم گشتند بی دست و پای. زن و کودکانشان اسیری تواند، وگر خسته تیغ و تیری تواند. گه آمد که کمتر کنی کین و خشم، که هرگز نیاید به هم دین و خشم. فدای تو بادا همه خواسته، کز این کین همه جان شود کاسته. تو دل خوش کن و شهر چندین مسوز، نباید که روز اندر آید بروز. نباشد پسندی جهان آفرین، که بیداد جوید جهاندار و کین. درودی جهاندار بر شاه باد، بلند اخترش افسری ماه باد. نویسنده بنهاد پس خامه را، چو اندر نوشتین کی نامه را. نهادند پس مهر قیصر بروی، فرستاده بنهاد زی شاه روی. بیامد خردمند و نامه بداد، ز قیصر به شاپور فرخ نژاد. چون نامه بر نامور خواندند، سخنهای نغزش برافشاندند. ببخشید و دیده پر از آب کرد، بروهای جنگیش بیتاب کرد. همان در زمان نامه پاسخ نوشت، بگفتان کجا رفته بود خوب و زشت. که مهمان به چرمی خر اندر کی دوخت، کی بازار کینی کهن برفروخت. تو گر بخردی خیز و پیشی من آی، خود و فیلسوفان پاکیزه رای. چو زینهار دادم نسازیم جنگ، جهان نیست بر مرد هوشیار تنگ. فرستاده برگشت و پاسخ ببرد، سخنها یکایک برو برشمرد. رفتن برانوش
پیش شاپور و پیمان بستن با او. برانوش چون پاسخی نامه دید، ز شادی دلی پاک او بردمید. بفرمود تا نامداران روم، برفتند 100 مرد از آن تازه بوم. درم بار کردند خروار 60، هم از گوهر و جامه های نشست. ز دینار گنج ز بحر نثار، فراز آمد از هر سوی 100,000. همه مهتران نزد شاه آمدند، برهنه سر و بی کلاه آمدند. چو دینار پیشش فرو ریختند، بگسترده زر گوهران بیختند. ببخشود شاپور و بینواختشان، به خوبی براندازه بنشاختشان. برانوش را گفت کز شهر روم، بیامد یکی مردی بیداد و شوم. به ایران زمین آن که بود شارسان، همه کرد اکنون پر از خارسان. عوض خواهمان را که ویران شده است، کنامی پلنگان و شیران شده است. برانوش گفتا چه خواهی بگوی، چو زینهار دادی مبر تاب روی. چونین داد پاسخ گرانمایه شاه، که خواهی که یکسر ببخشم گناه. ز دینار رومی به سال 3 بار، همی باج باید 2 ره 100,000. دیگر آن که باشد نصیبین مرا، چو خواهی که کوته شود کین مرا. برانوش گفتا که ایران تو راست، نصیبین و دشتی دلیران تو راست. پذیرفتم از بهرت این باج و ساو، که با خشم و کینت نداریم تاو. نبشتند عهد ز شاپور شاه، کزان پس نراند ز ایران سپاه. مگر با سزاواری و خرمی، کجا روم را زان نیابد کمی. وزان پس گسی کرد و بینواختشان، سرانی گرامی برافراختشان. چو ایشان برفتند لشکر براند، جهان آفرین را فراوان بخواند. همی رفت شادان به استخر پارس، که استخر بود بر زمین فخر پارس. چو اندر نصیبین خبر یافتند، همه جنگ را تیز بشتافتند. که ما را نباید که شاپور شاه، نصیبین بگیرد بیارد سپاه. که دینی مسیحا ندارد درست، رهی گبرگی ورزد و ژند و اوست. چو آید ز ما بر نگیرد سخن، نخواهیم استا و دینی کهن. زبردست شد مردمی زیردست، به کین مرد دینی بدین برنشست. چو آگاهی آمد به شاپور شاه، که اندر نصیبین ندادند راه. ز دینی مسیحا برآشوفت شاه، سپاهی فرستاد بی مرد براه. همی گفت پیغمبری کش جهود، کشد دین او را نشاید ستود. به 1 هفته آنجا همی جنگ بود، دری شهر بر جنگیان تنگ بود. بکشتند از ایشان فراوان سران، نهادند
بر زنده بندی گران. همی خواستند آن زمان زینهار، نوشتند نامه سوی شهریار. ببخشودشان نامبردار شاه، بفرمود تا باز گردد سپاه. به هر کشوری نامداری گرفت، همی بر جهان کامگاری گرفت. همی خواندندیش پیروز شاه، همی بود یک چند با تاج و گاه. کنیزک که او را رهانیده بود، بدان کامگاری رسانیده بود. دل افروزی فرخ پیش نام کرد، ز خوبان مرو را دلارام کرد. همان باغبان را بسی خواسته، بداد و گسی کردش آراسته. همی بود قیصر به زندان و بند، به زاری و خواری و زخم و گزند. بروم اندرون هرچی بودش ز گنج، فراز آوریده ز هر سو برنج. بیاورد و یکسر به شاپور داد، همی زیست یک چند لب پر ز باد. سرانجام در بند و زندان بمرد، کلاهی مهی قیصری را سپرد. برومش فرستاد شاپور شاه، به تابوت و از مشک بر سر کلاه. چنین گفت کین است فرجام ما، ندانم کجا باشد آرام ما. یکی شارسان کرد دیگر به شام، که پیروز شاپور گفتیش نام. به اهواز کردان سوم شارسان، بدو اندرون کاخ و بیمارسان. کنامی اسیرانش کردند نام، اسیر اندرو یافتی خواب و کام. ز شاهیش بگذشت 50 سال، که اندر زمانه نبودش همال. آمدن مانی و دعوی پیغمبری کردن. بیامد یک مرد گویا ز چین، که چون او مصور نبیند زمین. بدان چرب دستی رسیده به کام، یک پرمنیش مرد مانی به نام. به صورتگری گفت پیغمبرم، ز دیناوران جهان برترم. ز چین نزد شاپور شد بار خواست، به پیغمبری شاه را یار خواست. سخن گفت مردی کشاد از زبان، جهاندار شد زان سخن بدگمان. سرش تیز شد موبدان را بخواند، زمان فراوان سخنها براند. کز این مرد چینی چیره زبان، فتادستم از دین خود در گمان. بگوید و هم زو سخن بشنوید، مگر خود به گفتار او بگروید. بگفتند که این مرد صورت پرست، نه بر مایه موبدان موبد است. زمان سخن بشنو را بخوان، چو بیند ورا کی کشاید زبان. بفرمود تا موبد آمدش پیش، سخن گفت با او از اندازه بیش. فرو ماند مانی میان سخن، ز گفتار موبد ز دین کهن. بدو گفت کی مردی صورت پرست، به یزدان چرا آختی خیره دست. کسی کو بلند آسمان آفرید، بدو در مکان و زمان آفرید. کجا نور و ظلمت بدو اندر است،
ز هر گوهر گوهرش برتر است. شب و روز گردان سپهری بلند، کزویت پناه است و همزو گزند. به برهان صورت چرا بگروی، همه پند و دینی مرا نشنوی. که گوینده گوید که یزدان یکیست، جز از بندگی کردنت چاره نیست. گر این صورتی کرده جنبان کنی، سزد گر ز جنبنده برهان کنی. ندانی که برهان نباشد بکار، ندارد کسی این سخن استوار. اگر اهریمن جفت یزدان بودی، شبی تیره چون روزی رخشان بودی. همه ساله بودی شب و روز راست، به گردش فزونی نبودی نه کاست. نغنجد جهان آفرین در مکان، که او برتر است از مکان و زمان. سخنهای دیوانگان است و بس، بدین بر نباید تو را یار کس. سخنها چنین نیز بسیار گفت، که با دانش و مردمی بود جفت. فرو ماند مانی ز گفتار اوی، بپژمرد شاداب بازار اوی. زمان برآشفت پس شهریار، برو تنگ شد گردشی روزگار. بفرمود پس تاش برداشتند، بخاری ز درگاه بگذاشتند. چنین گفت که این مرد صورت پرست، نغنجد همه در سرای نشست. که آشوب گیتی سراسر بدوست، بباید کشیدن سراپای پوست. همان چرمش آگنده باید به کاه، بدان تا نجوید کس این پایگاه. بفرمود چونان که فرمود شاه، بیاویختندش بدان جایگاه. جهان برو آفرین خواندند، همه خاک بر کشته افشاندند. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.